با گرمی زیادی از من استقبال کردند. انگار از بستر بیماری برخاسته بودم و حالا داشتم دوران نقاهت را طی می‌کردم. به خاطر کاری که با وجود تمام مشکلات موفق به انجام آن شده بودم به من تبریک گفتند، به شام دعوتم کردند و از تو هیچ صحبتی در بین نبود. حتی وقتی میخواستم از تو حرفی بزنم انگار موضوع ناخوشایندی را پیش کشیده بودم. اخمها را در هم کشیدند و به من فهماندند که دیگر فکرش را نکن، کاری است که شده. و بعداً دوستم مرا به کناری کشید و با لحنی که گویی میخواست قرار ملاقات مهمی را به من یادآوری کند گفت که با دکتر درباره من صحبت کرده است و دکتر گفته است که بچه خود به خود دفن نخواهد شد. اگر هرچه زودتر تو را از شکمم در نیاورم در اثر عفونت خون خواهم مرد. میبایست هرچه زودتر تصمیم بگیرم. عجیب خواهد بود اگر که برای برقراری تعادل تو حکم اعدام مرا اجرا کنی. خیلی کارها باید انجام بدهم. تو این کارها را هرگز شروع نکردی، ولی من چرا؟ مثلا باید کارم را گسترش دهم و ثابت کنم که از یک مرد کمتر نیستم. باید با علامات تعجب مبارزه کنم و مردم را وادار کنم که سؤالهای زیادی برای خودشان مطرح کنند. باید احساس ترحم نسبت به خودم را خاموش کنم و به خودم بقبولانم که نمک زندگی درد نیست. نمک زندگی خوشبختی است و خوشبختی هست. خوشبختی در جستجوی خوشبختی نهفته است. عاقبت باید از اسرار این رمزی که عشق نام دارد پرده بردارم. نه آن عشقی که در تخت خواب و با لمس کردن بدنها میبلعیم، بلکه آن عشقی که میخواستم با تو بشناسم. کوچولو، جایت خالی است. کمبودت را مثل نداشتن دست یا چشم و یا حتی صدا حس میکنم. با این همه دلم کمتر از دیروز و کمتر از امروز صبح برایت تنگ شده است. خنده‌دار است. میگویند که درد ساعت به ساعت کمتر می شود تا در یک پرانتز قرار گیرد. گرگ ها اکنون به من ندا می دهند، اما مهم نیست چون هنوز دور هستند. همین که نزدیک شوند من متوجه خواهم شد و دنبالشان خواهم رفت. آیا به راستی رنج من این همه جان کاه و این همه دراز بوده است؟ این را با ناباوری از خودم میپرسم. زمانی در کتابی خواندم که بدترین عذاب برای یک محکوم زمانی است که آزاد می شود و در نهایت سرگردانی از خود میپرسد چطور توانستم چنین جهنمی را تحمل کنم؟ باید حرف درستی باشد. زندگی به راستی عجیب است. زخم‌ها با سرعت جنون آسایی التیام می‌یابند و اگر جای زخم‌ها باقی نماند متوجه نمی‌شویم که از محل آنها روزی خون جاری شده است. تازه جای زخم هم گاهی محو می‌شود. اول کم رنگ می‌شود و بعد به کلی از بین می‌رود. برای این هم چنین خواهد شد. به راستی چنین خواهد شد. باید بشود. میخواهم که بشود. جداً میخواهم. پس حالا عکس تو را از دیوار میکنم و دیگر نمیگذارم که چشمهایت مرا تحت تأثیر قرار دهند. بقیه عکس ها را هم قایم میکنم. حتی بهتر از پارهشان کنم. این گهواره ای را که مثل تابوت همراه خودم آوردم تکه تکه می کنم و توی بخاری می ریزم. لباسهایت را هم قایم می کنم تا روزی به یک نفر ببخشمشان یا به همراهت دورشان بریزم. از دکتر وقت خواهم گرفت و به او خواهم گفت که دیگر مخالفتی ندارم و یکی از همین روزها باید تو را بیرون بکشم. بعد به پدرت یا هر کس دیگری تلفن می کنم و امشب با او هم بستر می شدم. دیگر از پاکدامنی خسته شدم. تو مرده ای ولی من زنده هستم.
آنقدر زنده که دیگر پشیمان نیستم و هیچ محاکمه‌ای را قبول ندارم و هیچ حکمی را، حتی بخشش تو را نمیپذیرم. گرگ ها همین نزدیکی ها هستند و من هنوز آنقدر قدرت دارم که 100 بار دیگر بی آنکه از خدا یا هیچ کس دیگری کمک بخواهم تو را به دنیا بیاورم. خدایا چه دردی، یکو حالم بد شد. باز دیگر چه خبر است؟ باز هم ضربات دشنوار؟ مثل گذشته تا مغزم پیش می رود و می خواهد سوراخش کند. عرق کردم، تبم بالا رفته است. کوچولو، لحظه ما فرا رسیده، لحظه جدایی ما، و من آن را نمی خواهم که تو را با قاشقک بیرون بکشند و توی سطل آشغال لابلای پنبه ها و گازهای کثیف بیاندازند. نمی خواهم، ولی چاره ای ندارم. اگر فوراً به بیمارستان نروم تا تو را که به امعا و احشای من چسبیده‌ای جدا کنند، مرا خواهی کشت و من نمیتوانم. نباید چنین اجازه‌ای به تو بدهم. کوچولو، تو اشتباه میکردی که میگفتی من به زندگی ایمان ندارم. برعکس، من به زندگی ایمان دارم. زندگی با همه زشتی‌هایش برایم دلپذیر است و من به هر قیمتی شده با زندگی میسازم. من میروم و با عزم جزم از تو خداحافظی میکنم. بالای سرم سقف سفید و در کنارم توی یک شیشه تو هستی. نمیخواستند بگذارند تو را ببینم، ولی قانعشان کردم که این حق من است و با اخمهای درهم تو را در کنارم گذاشتند. بالاخره تو را میبینم و احساس ریشخند میکنم، چون تو هیچ شباهتی به بچه توی عکس نداری. تو بچه نیستی، یک تخم هستی. تخم خاکستری رنگی که در الکل صورتی رنگ شناور است و تویش چیزی دیده نمی شود. تو خیلی قبل از آن که دکترها متوجه شوند تمام شده بودی. هیچ وقت صاحب ناخن و پوست و ثروت‌های بی‌پایانی که به تو نسبت می‌دادم نشدی. تو آفریده تخیلات من بودی و فقط توانستی نشانی از 2 دست و 2 پا، چیزی شبیه به بدن، طرح یک صورت با یک دماغ کوچک و چشم‌های میکروسکوپی داشته باشی. در واقع من به یک ماهی کوچک عشق ورزیدم. به خاطر عشق یک ماهی کوچک رنج آفریدم که نزدیک بود خودم را هم بکشد. باور کردنی نیست. اما چرا زودتر تو را از بین نبردم؟ چرا این همه زمان گرانبها را از دست دادم تا بگذارم مسمومم کنی؟ حالم خوب نیست. همه نگرانند. به بازوی راست و مچ دست چپم سوزن وصل کردند و لوله های باریکی مثل مار سر سوزن ها را به 2 شیشه سرم وصل می کنند. پرستار نوک پا به این طرف و آن طرف می رود. هر چند وقت یک بار دکتر با دکتر دیگری وارد می شود و کلماتی رد و بدل می کنند که من معنایش را نمی فهمم. ولی به نظرم بوی خطر می دهد. حاضر بودم هرچه دارم بدهم تا حداقل دوستم یا پدرت یا از همه بهتر پدر مادرم را ببینم. به نظرم آمد که صدایشان را می شنوم، ولی هیچ کس به غیر از این 2 مرد سفید پوش نمی آید. آیا یکی از آنها همان کسی نیست که مرا محکوم کرده بود؟ چند لحظه پیش عصبانی شد و گفت 2 برابرش کنید. چه چیزی را؟ مجازات را؟ من که مجازات شدم. آیا باید از نو شروع کنم؟ بعد گفت زود باشید، مگر نمیفهمید که دارد از دست می رود؟ کی دارد از دست می رود؟ سوزن؟ آدم؟ زندگی؟ اگر نخواهیم زندگی از دست نمی رود و هیچ کس نمی میرد، حتی تو، چون تو قبلا مرده ای بی آنکه معنی زنده بودن را بفهمی، بی آنکه رنگ ها و طعم ها و بوها
و صداها و احساسها و اندیشه ها را بشناسی. متاسفم برای تو و برای خودم. احساس خجالت و تحقیر می کنم. زیرا چه سود از پرواز پرستووار در آسمان وقتی که نتوان پرستوهای دیگری به دنیا آورد که آنها هم پرستوهای دیگر و باز هم پرستوهای دیگری به دنیا بیاورند که بتوانند در آسمان پرواز کنند. چه سود از بازی‌های بچگانه وقتی که نتوان بچه‌های دیگری به دنیا آورد که آنها هم بچه‌های دیگر و باز هم بچه‌های دیگری به دنیا بیاورند که بتوانند بازی کنند و خوش باشند. تو باید مقاومت می‌کردی، باید می‌جنگیدی، شکست می‌دادی. خیلی زود تسلیم شدی. خیلی سریع میدان را خالی کردی، برای زندگی ساخته نشده بودی. چه کسی از 2-3 قصه و خبر نکبتبار می‌ترسد؟ تو مثل پدرت بودی. او با پناه بردن به خدا خود را راحت کرد و تو با زاده نشدن. کدام یک از ما 2 نفر تسلیم شده است؟ من که تسلیم نشدم. خیلی خسته هستم. پاهایم دیگر رمقی ندارند. گاه گاه چشمهایم تیره و تار می شوند و سکوت مثل وزوز زنبور مرا در خودش می گیرد. و با این همه می بینی که تسلیم نمی شوم. می بینی که خوب مقاومت می کنم. من و تو خیلی فرق داریم. نباید خوابم ببرد. باید بیدار بمانم و فکر کنم. اگر فکر کنم شاید بتوانم مقاومت کنم. چند وقت بود که در شکمم بودی؟ ساعتها؟ روزها؟ سالها؟ روزها مثل سال بر من گذشتند. من نمیتوانم بیش از این تو را در شیشه رها کنم. باید تو را در جای آبرومندانه تری بگذارم. اما کجا؟ شاید پای گل ماگنولیا. اما ماگنولیا در آن دور دور هاست، در آن زمانهایی که من هم خیلی کوچک بودم. زمان حال ماگنولیایی ندارد. خانه من هم همینطور. باید تو را به خانه ببرم. شاید فردا صبح. حالا شب است و سقف سفید رفته رفته سیاه می شود. هوا سرد است. بهتر از پالتویم را بپوشم و از پله ها پایین بیایم. زود باش برویم. تو را میبرم. دلم میخواهد در آغوشت بگیرم کوچولو. ولی تو آنقدر کوچکی که نمیتوانم در میان بازوانم نگهت دارم. فقط میتوانم تو را در کف دستانم بگذارم و به شرط آنکه باد تو را نبرد. اما یک چیز را نمیفهمم. باد میتواند تو را ببرد، اما آنقدر سنگینی که من تلو تلو میخورم. خواهش میکنم دستت را به من بده. اینجوری. حالا این تو هستی که مرا با خود میبری. بنابراین تو تخم نیستی، ماهی کوچولو نیستی، یک بچه هستی. قدت تا زانوی من است. نه، تا قلبم. نه، تا شانه‌ام. نه، بالاتر از شانه‌ام. تو بچه نیستی، یک مردی. مردی با دست‌های نیرومند و مهربان. من از این پس به این دست‌ها احتیاج دارم. پیر شدم. اگر دستم را نگیری نمیتوانم از پله ها پایین بروم. یادت هست که آن وقتها چطور از پله ها بالا و پایین می رفتیم و در حالی که به هم چسبیده بودیم سخت مواظب بودیم که به زمین نیفتیم؟ یادت هست که وقتی تازه راه افتاده بودی چطور به تو یاد می دادم که به تنهایی از پله ها بالا بروی و پله ها را با هم می شمردیم و می خندیدیم؟ یادت می آید چطور هر چیزی که جلوی راحت بود محکم می چسبیدی و می ایستادی تا من با دستهای نگران از پشت سر برسم؟ و آن روزی را که دعوایمان شد چون به حرفهایم گوش نمی کردی یادت هست؟ بعداً پشیمان شدم. دلم می خواست از تو معذرت بخواهم ولی نتوانستم. من زیر چشمی تو را نگاه می کردم و تو زیر چشمی مرا نگاه می کردی تا اینکه لبخندی بر لبهای تو ظاهر شد و من فهمیدم که تو فهمیدی. بعد چه شد؟ فکرم از کار می افتد و پلکایم سنگین شده است. این خواب است یا پایان؟
نباید به خواب یا پایان تسلیم شوم. کمکم کن بیدار بمانم. جواب بده، آیا به فایده این پرواز مشکل پی بردی؟ آیا خیلی ها آن پایین می‌خواستند تو را هدف بگیرند؟ آیا تو هم به نوبه خودت به آنها تیراندازی کردی؟ آیا تو را در میان شلوغی اذیت کردند؟ آیا به خشونت‌ها و نیرنگ‌ها تسلیم شدی یا مثل درخت راست و محکم ماندی؟ بالاخره توانستی کشف کنی که آیا خوشبختی و آزادی و خوبی و عشق وجود دارد؟ امیدوارم که اندرس‌هایم به دردت خورده باشد. امیدوارم که هرگز این جمله کفرآمیز را فریاد نزده باشی: چرا من زاده شدم؟ امیدوارم که به این نتیجه رسیده باشی که زاده شدن ارزش درد کشیدن را دارد، حتی به قیمت رنج بردن و مردن. از اینکه توانستم تو را بلا به قیمت رنج بردن و مردن از هیچ بیرون بکشم، احساس غرور و سربلندی می کنم. هوا به راستی سرد شده است و سقف سفید کاملا سیاه شده، اما رسیدیم. این هم گل ماگنولیا، یک گل بچین. من هرگز نتوانستم ولی تو خواهی توانست. روی پنجه پا بلند شو، دستت را دراز کن. اینجوری. کجایی؟ تو اینجا بودی، زیر بغلم را گرفته بودی، بزرگ بودی، یک مرد بودی و حالا دیگر نیستی، به جز یک شیشه الکل که چیزی در آن شناور است که نمیخواست مرد یا زن شود و من هم به او کمک نکردم تا مرد یا زن شود. چیزی وجود ندارد. میپرسی که من چرا باید میخواستم و تو چرا باید میخواستی؟ برای اینکه زندگی وجود دارد کوچولو. با گفتن زندگی وجود دارد سرما از پیشم رفت، خواب از چشمهایم رفت. احساس میکنم که دوباره خودم شدم. زندگی، ببین، چراغی روشن میشود، صدایی شنیده میشود، یک نفر میدود، فریاد میزند و ناامید میشود. اما 1000 نفر زاده میشوند، 100,000 بچه و مادران بچه های آینده. زندگی نه به تو احتیاجی دارد نه به من. تو مرده‌ای، من هم شاید بمیرم، اما اهمیتی ندارد، چرا که زندگی نمیمیرد. زندگی رو دوست دارم با تمام بدبیاریش، عاشقی رو دوست دارم با تمام بیقراریش. من میخوام عشقو بفهمم وقتی از چشام میریزه، تنهایی گرچه کشنده است واسه من خیلی عزیزه. تو کتاب نوشته عاشق خیلی تنها، خیلی خسته است، جای بارون بهاری روی چترای شکست است. اما من میگم یه عاشق همه دنیا رو داره، همه چترا رو باید بست وقتی آسمون میباره. نون عشقو میخورم، منت نون با ندارم، سینه سوخته عاشقم، با کسی دعوا ندارم. توی دنیایی که گرگ و برگی تو ذاتشه، من میخوام خودم باشم، با هیچکی کاری ندارم. زنده بودن نمیخوام، زندگی کابوس منه، فقط و فقط دو رنگی،
تنها کابوس منه. گرچه خاکم زیر پا اما غرورم آسمون، مشکی رنگ عشقمه، ترانه ققنوس منه. کاش میشد دارو باشیم، نه زخم کاری نه نمک، قطره آبی باشیم رو قلب خشک پرترک. واسه عشق عاشقی تو سختیاش کم نذاری، واسه خودمون آدمی باشیم نه آدمک. خیلیا میگن که عاشقی رو دیدار بدونیم، اما من میگم که عشق و طرح دیوار ندونیم. من میخوام که مثل موج نباشم اما بمونم، کاش میشد تو عین سختی بازم عاشق بمونیم. نون عشقو میخورم، منت نون و ندارم، سینه سوخت عاشقم، با کسی دعوا ندارم. توی دنیایی که گرگ و برگی تو ذاتشه، من میخوام خودم باشم، با هیچکی کاری ندارم. زنده بودن نمیخوام، زندگی کابوس منه، فقط و فقط دورنگی تنها کابوس منه. گرچه خاکم زیر پا اما غرورم آسمون، مشکی رنگ عشقمه، ترانه ققنوس